با سلام و درود خدمت تمام دوستان که دارن این ویدیو رو نگاه میکنن. یوسف هستم، به چنل ما خوش اومدید. این دوره که داریم با هم شروع میکنیم دوره خط فرمان لینوکسه و امیدوارم که از این دوره نهایت استفاده رو ببرید. این دوره مخصوص افرادی که میخوان تست نفوذ کار کنن یا به اصطلاح بخوان حالا واسه شبکه لینوکس تمرین کنم. دوره از پایه شروع میشه و انشالله هر جلسه‌ش هم تو نیم ساعت 40 دقیقه جمع میکنیم که دیگه زیادم خسته کننده نباشه. خب اولین توضیحاتی که دوست دارم بهتون بدم راجع به خط فرمان اصلا خط فرمان چیه و اینکه چی کار میکنه و خط فرمان لینوکس و چرا من دارم با کالی درس میدم. اصلا این تصمیم که من توی دوره گرفتم، گفتم بیام خط فرمان رو با کالی به شما درس بدم. چرا؟ چون خط فرمان کالی با خط فرمان لینوکس هیچ به اصطلاح میشه بگیم حتی تفاوت جزئی داره. یعنی 90% کارهایی که شما تو کالی میتونی انجام بدی تو لینوکس هم میتونی انجام بدی و یه کمی به نظر خود من خط فرمان کالی جذاب تره تا خود لینوکس. این نکته رو تو ذهنتون داشته باشید چون کلا کالی انشابی از لینوکس و خط فرمانش هم خود 100% مثل اونه دیگه، بیشتر کداش هم اونجا هم اجرا میشه. خب ببینید، ما یه در واقع رابط گرافیکی داریم که همین مثل خود ویندوز هم که شما میخواید پوش ها رو بررسی کنید، فایل ها رو بررسی کنید، لینک ها رو بررسی کنید و یه رابط کامندی داریم یا یه رابط دستوری داریم. این رابط دستوری اصلا کلا بیشتر ما در مورد همین رابط میخوایم صحبت کنیم، بیشتر راجع به همین رابط میخوایم صحبت کنیم. حالا اگر خب ببینید دوستان، کلا یه اصطلاحی ما داریم از زبان لینوکس یا از دنیای لینوکس اومده که بهش میگن شل. شل چیه دوستان؟ راحت ترین توضیح واسه شل میشه برنامه‌ای که دستوراتو از خط فرمان میگیره، یعنی از دستوراتو از بهتر بگیم از صفحه کلید، دستوراتو از صفحه کلید میگیره به سیستم عامل میده تا اجرا بشن. یعنی همین برنامه‌ای که معلو توشم بهش میگن شل. حالا ریورس شل یه اصطلاح دیگه است که تو دوره PWK بهش میرسیم، ولی خود شل این توضیحی که به شما دادم همینه دقیقا. یعنی برنامه‌ای که دستوراتو میگیره، از صفحه کلید میگیره و به سیستم عامل میده تا اجرا بشه. دستورات تو داخل خود شل به این صورت اجرا میشه. اول خود کامند میاد، بعد هر دستور یه سری آپشن ها داره، حالا این آپشن هاش چیه؟ به مرور که بریم جلو شما با این آپشن ها چیکار میکنید؟ کار میکنید. پس اول کامند بیاد، بعد آپشن میاد و بعد آرگومان میاد. یعنی همیشه همینطوریه، اول کامند بعد آپشن و بعد آرگومان یا آرگومنت. آره، اینا پشت سر هم دیگه، یعنی به این شکل میاد، همیشه همینطوری. خب حالا من اولین دستوری که میخوام به شما بگم دستور ls. دستور ls مخفف لیسته. مخفف چیه؟ مخفف کلمه لیسته. یعنی چی کار میکنه؟ یعنی لیست میکنه. مثلا اینجا که شما میرید به صورت گرافیکی نگاه میکنید، اینطوری لیست شده واسه اینطوری به شما نمایش میده. داخل کامند زمانی که من میخوام لیست کنم، ls که میذارم اینطوری واسه من لیست میکنم و این رنگ بندی خیلی کمک میکنه. مثلا فایل ها رو با سفید نشون داده، دایرکتوری ها رو با آبی نشون داده، یا مثلا لینک ها رو بعضیشون رو با، یا فایل های تار یا مثلا فایل های زیپ اومده با قرمز نشون داده. حالا اینا رو به مرور زمان یاد میگیرید. پس این اولین دستوری بود که من خواستم به شما بگم. ls مخفف لیسته.
حالا دستور ls یه سری سویچ ها داره. مهمترین سویچی که داره ls-l ls- یا اصطلاحش این میشه، مخففش این میشه که فرمت بیشتری، فرمت لانگر یعنی طولانی تر، فرمت بیشتری به من نشون بده. حالا چه چیزایی به من نشون میده وقتی این دستور رو میزنم؟ ببینید این رفت دوباره، اگه بیاد هیچ قاطی کرد، اشکال نداره، یه بار دیگه میزنمش، بزرگش کنیم اول ls-l. خب نکنید این زمانی که اینو میزنیم خب چه چیزی واسه من میاد؟ مجوزهای دسترسی رو من نشون میده که 10 تا کاراکتر داره، اینا 10 تا کاراکترن و هر کدومشون معنی دارن دوستان، هر کدوم از این کاراکترها یه معنی خاصی دارن. تعداد لینک های سخت رو من نشون میده، نام صاحب حساب و مالک گروه رو به ترتیب به من نشون میده، مقدار یا همون حجمش به کیلوبایت، اینا همه بر اساس کیلوبایت، یعنی عددهایی که اینجا میبینید بر اساس کیلوبایت، بر اساس بایت نیستن. و حالا تاریخ و زمان تغییر اسمش یا تولید یا مثلا درست کردنش رو اینجا من نشون. پس یه سری اطلاعات اضافی رو به من نشون میده با این سویچی که من میزنم، اوکی، یا با این آپشنی که من میارم روش. پس الان من فهمیدم که دستورات اول خود دستور میاد، بعد آپشن میاد یا سویچش میاد. حالا آرگومان چیه؟ ببینید دوستان، بذار من اینو پاکش کنم، کلیرش کنم، کلا یه ls ساده بگیرم. من میگم میخوام مجوزهای دسترسی رو فقط برای مثلا این پوشه ببینم. خب چیکار میکنم؟ میگم ls-l new، اوکی، اینو میزنم. همونطوری که میبینید تمام فایل هایی که فقط توی این پوشه بوده واسه من نمایشه. چون من دستورم اینطوری بوده. چون من اون الگوریتمی که به شما گفتم اولش، گفتم اول کامند میاد، بعد آپشن میاد، بعد آرگومان یا همون ورودی من میاد. اوکی، پس این سه تا و تمام فایل هایی که توش بوده رو به من نمایش داد. خب پس این تا اینجا اوکی شد. اما یه سری توضیحات دیگه هم هست که به مرور انشالله اینا رو بهتون میگم. یه کامند دیگه ما داریم، این کلیر هم واسه اینه که پاک کنه، چیز ساده ایه. یه دستور ما دیگه ما داریم بچه، دستور cd. دستور cd مخفف change directory. یعنی چی؟ ببینید من به صورت کلی الان اینجا رو دیدید، اینجایی که من توش قرار گرفتم این علامت تیلدا، این علامتی که اینجا هست، علامتی که واسهتون مینویسم اینجا، این علامت بهش میگن تیلدا بچه، یه بست هم حساب میشه، یه بست تیلدا بهش میگن، رو بهتون نشون میدم. این علامت زمانی که این علامت هست روی این نشانگر به من میگه که چیه؟ به من میگه که من تو خونه هوم قرار دارم یا تو خونه روتس قرار دارم، خونه اصلیم. من اگه دستور pwd رو بزنم به شما، یعنی دقیقا به شما میگه که کجا قرار داری با دستور pwd. یعنی چی؟ یعنی print working directory، اون دایرکتوری رو که من الان توش هستم واسه من پرینت کن، به من بگو من کجا. اینطوری میشه. حالا cd چیکار میکنه؟ cd ما رو میبره به جای دیگه. مثلا من ls بگیرم یه بار، مثلا شما میخواید برید تو دایرکتوری مثلا همین نیو، خب میزنید cd نیو، اوکی، cd نیو رو که میزنید الان کن این نشانگری که اینجا بود دیگه تیلدا رو تنها نشون نمیده، میگه تیلدا بعد یه اسلک زده و نیو رو داره نشون میده، درسته یا نه؟ پس این نشون دهنده اینه که چی؟ نشون دهنده اینه که من الان دیگه تو خونه هوم نیستم. pwd رو بزنم میگه شما از روت رفتی به نیو، پس این اتفاق افتاد. پس این cd مخفف change directory. خب حالا cd دو نقطه چیکار میکنه؟ به صورت نسبی، حالا اینا یکمی تخصصی در میشه، به صورت نسبی منو یه پله برمیگردونه عقب. یعنی چی؟ یعنی منو مثلا بذارید تا بهتون بگم، فرض کنید من وارد یه پوشه‌ای بشم اسمش پلیگراند، اوکی، یه ls بگیرم، این پوشه‌ای که من دارم پر دایرکتوریه، میبینید پر دایرکتوریه. خب حالا من میخوام برم توی یکی از این دایرکتوری ها، میزنم cd مثلا مثلا 206، وارد کدوم دایرکتوری شدم؟ وارد این دایرکتوری شدم، اوکی، همینطور به صورت رندوم رفتم توش. اگر من بخوام
کلن بپرم بیرون، بپرم مرحله اول تیلدا بزنم، خودش میپره مرحله اول. اینو بهش میگم بست تیلدا. یعنی من یه تیلدا زدم برگشت به مرحله اول یا همون پوشه روتی که بودم. اوکی، یعنی PWD بگیرم الان میزنه من تو روتم. اوکی، پس الان فهمیدید چی شد. ولی اگر من بیام CD بزنم به پلیگراند و دوباره CD بزنم به اون پوشه که توش بودیم، حالا CD 2 نقطه بزنم فقط یه پله برمیگرده. PWD بزنیم نکنید میگه شما تو روت پلیگراندید. پس من اینجا میفهمم که با CD 2 نقطه یه پله برمیگردن عقب یا یه پوشه برمیگردن عقب، ولی با تیلدای بسته تیلدا کلا برمیگردن به صفحه اولم. اوکی، خب یه نکته بود که دوست داشتم بدونید همینجا دیگه. بعد عرضم به خدمتتون دیگه چی، یه دستورات دیگه هم دارن که اینا رو به مرور من اینا رو میخوام به شما توضیح بدم. دستور بعدی که میخوام ازش استفاده کنم دستور ساخت پوشه هستش یا دستور میک دایرکتوری. بچه کل این دستوراتی که ما استفاده میکنیم مخفف یه چیزی هن. بهتون گفتم CD change directory، MK دایر یعنی میک دایرکتوری، یه دایرکتوری واسه من بساز. اوکی، حالا بذار من چون میخوام کمی توضیح قشنگ‌تر باشه یه LS بگیرم. من الان دایرکتوری که دارم اینان. اوکی، من دایرکتوری هم اینان. خب فرض کنید من میخوام یه دایرکتوری بسازم، اسمشو میخوام بذارم چی بذاریم اسمشو بذاریم نیو 2 مثلا، نیو 2 چون نیو بهتره. مثلا میک دایر بعد نیو 2 میذارم اسمشو. خب من اینو ندارم دیگه اینجا، نگاه کنید من نیو 2 ندارم تو اینجا. اگر اینو بزنم خیلی ساده با دستور میک دایرکتوری یه دایرکتوری واسه من ساخته. ls بگیرم نکنید یه نیو 2 اینجا واسه من ساخته، درسته یا نه؟ با دستور میک دایرکتوری من اینو ساختم یا mk دایر. حالا CD بزنم توش ببینم من چیزی توش دارم. CD میزنم تو نیو 2، ls بگیرم ببینم ls هیچی توش ندارم که بخواد به من نشون بده، واسه من لیست نمیتونه بکنه. گفتم دستور ls فایل ها و دایرکتوری ها واسه شما لیست میکنه تو اون مکانی که باشید. من حالا مثلا فرض کنید میخوام 2 تا به ساده ترین شکل ممکن میخوام بهتون بگم چطوری 2 تا فایل بسازیم. فرض کنید من میخوام یه فایل متنی ساده بسازم، علامت بزرگتر رو میزنم. خب علامت بزرگتر دیگه، این علامت بزرگتر، خب علامتشو میزنم. بعد شروع میکنم به چی؟ میگم آقا اسم فایل منو بنویس مثلا میلاد، من دیگه اسم بزنم نرسید دات تکست. اوکی همینطوری میلاد دات تکست. حالا میخوام توش بنویسم اینتر رو که بزنم الان بچه من تو اون فایلم. خب من الان تو اون فایلم، هر چی که بنویسم توش ذخیره میشه. من می‌نویسم سلام. اوکی سلام، من مثلا یوسف هستم. اوکی خب حالا من اگه بخوام اینو سیوش کنم چیکار میکنم؟ کنترل دی میزنم. اگر کنترل دی بزنید این فایل برای شما سیو میشه و همون جایی که هست میمونه. الان ls بزنید نکنید دیدید چی شد؟ یه فایل واسه من درست کرد. یا ls-l واسه این میلاد بگیریم ببینیم چی میگه. میلاد دات تکست ببینید میگه آقا میگه یه فایلی من اینجا دارم تو این تاریخ اومده درست شده، مثلا توسط این اشخاص درست شده و چیه و مجوزهای دسترسیش هم اینان به صورت رندوم یا به صورت دیفالت خودش مجوز دسترسی رو صادر میکنه. بچه من تو جلسه بعدی مجوزها رو به شما یاد میدم. خب پس اینجا من تونستم یه فایل متنی خیلی ساده بسازم. اوکی خب حالا CD بزنم بیام بیرون از این، کلا مثلا میام بیرون یه ls میگیرم. پس من تا حالا یه دستور خیلی ساده به شما یاد دادم. دستور اون چی بود؟ میک دایرکتوری بود که گفتم میتونید باش دایرکتوری بسازید. معقول ترین کاری که من با این دستور میکنم اینه که یه پوشه میسازم. اوکی یه دقیقه ببخشید من الان میام
خب ببخشید من یه دقیقه کاری واسم پیش اومد. پس اینجا یه سری نکات رو شما گفتم، نکاتم خوبه تو ذهنتون داشته باشید. اما بچه کلا دستوراتی که ما داریم، خب شما اگه بخواید تمام سویچ هاشون رو ببینید با دش دش هلپ میتونید این کار رو بکنید. مثلا الان سویچ های هم دستور ls و آل داره، نمیدونم آلماس داره، نمیدونم دیگه چی داره، مثلا داره مثلا یعنی چی، مثلا بر حسب همه رو به شما نشون میده. مثلا اس سایز بر اساس سایز مرتب میکنه، ریورس معکوس میکنه دستور واسه شما، تی بر حسب تایم به شما نشون میده. دو سه تا سویچاشو استفاده کنیم چون دستور پرکاربرد DLS. فرض کنید اینا مک دایرکتوری هم که به شما گفتم، CD هم که به شما گفتم. الان شما ls خالی که میزنید اینطوری واسه شما میاد بالا. اگر ls-r رو بزنید گفتم ریورس میکنه دیگه، معکوس میکنه. نکنید من یه پوشه‌ای داشتم اینجا، یه فایل اینجا داشتم، زون بود دیگه. این زون اینجا این شکلی بود، یعنی آخر بود در واقع، بعد اینجا اومده اول. چرا؟ چون من با سویچ دش آر اومدم زدم. یه سویچ دیگه داره، مثلا سویچ دش آله. خب سویچ دش آل، آقا سویچ دش آل که میزنی چه اتفاقی میفته؟ ببین بچه‌ها، این کلا تمام فایل ها، تمام دایرکتوری ها رو به شما نشون میده. یه سری فایل ها و دایرکتوری های خاص هستن که خود لینوکس میاد اینا رو مخفی میکنه که تو دسترس عموم نباشن. چرا؟ چون فایل های حساس تری هن، فایل هایی که کار میخوام کنن. خب مثلا این فایل ها رو با نقطه مخفی کرده و شما فقط زمانی میتونید ببینید که بیاید اینجا سویچ ls-all رو بزنید. همه رو به شما نشون میده با مجوزهای دسترسی. حالا فرقش با دش A چیه؟ نکن ls دش A با دش A فرقش چیه؟ شما دش A رو میزنید دیگه مجوزهای دسترسی به شما نشون نمیده، فقط اون فایل هایی که فایل های خودتون رو بهتون نشون میده و فایل هایی که مخفی شدن، فایل هایی که مخفی شدن. اوکی، پس اینجا اینو تو ذهنتون حتما داشته باشید که یه سری فایل های مخفی شده داریم که با این سویچ میتونیم. پس یه سری سویچ ها هستن و همه آپشن ها و سویچ های دستور شما نمیخواد حفظ کنید. من مطمئنم همشون حفظ نیستن، بعضیشون به دردتون میخوره، بعضیشون به دردتون نمیخوره. من اونایی که به دردتون میخوره بهتون میگم. خب پس دستور ls رو گفتم، دستور مک دایرکتوری رو گفتم، اما یه بار دیگه بریم سراغ ls مون. ببینید من الان یه پوشه ساختم واسهتون دیگه، نیو 2. حالا میخوام دو تا چیز توش کپی کنم، دو تا فایل میخوام توش کپی کنم. چطوری میتونم تو پوشه فایل کپی کنم؟ یه دستور داریم cp، مخفف کپی کردن. مخفف چیه؟ کپی کردن. من میخوام دو تا فایل به صورت رندوم از همینجا، مثلا یه فایل چی بگیم خدا خوش بیاد، مثلا net.nex، یکی اینو net.nex و مثلا دیگه چی، مثلا کدوم بزنیم که خدا خوشش بیاد، همین list.txt. این دوتا، یکی نت و یکی لیست. میخوام این دوتا رو تو یه پوشه کپی کنم. من cp رو گفتم همیشه اول دستور میاد. حالا این دستور cp به دو روش کار میکنه. من میخوام اول روش دومش رو به شما بگم. اتفاقا من اول cp رو میزنم، بعد میزنم چی؟ بعد میزنم اون فایلایی که میخوام کپی کنم. یکیش net بود، net.txt. یکیش چی بود گفتیم؟ یکیش لیست بود، درسته؟ list.txt. من این دوتا رو میخوام تو چه؟ ببین دارم سلکت میکنم، انگار میگم این فایل رو واسه من سلکت کن، انتخاب کن، میخوام تو چی کپیش کنم. حالا اسم اون پوشه رو میدم، من میخوام تو نیو 2 کپیش کنم. خب میزنم تو نیو 2. حالا اینتر که بزنم، شما ls بگیرید برای نیو 2، همینجا هم به شما میگه دیگه ls. میبینید که 3 تا فایل الان توش بوده، یه میلاد که خودمون ایجاد کردیم، یه نت و یه لیست که از اینجا کپی کردیم به اونجا. پس این اولین روش استفاده از دستور cp یا کپی هستش. حالا دومین روشش چیه؟ کلا به دو شکل بیشتر استفاده نمیشه.
یا من ندیدم بیشتر استفاده بشه. CD حالا اینا مثلا دستور CP یه سری آپشن ها داره که آپشناش خیلی کم به درد شما میخوره. اون جایی که برسیم به دردتون بخوره بهتون میگم. من CD بزنم تو همین نیودو. خب CD بزنم تو همین نیودو. من میخوام نکنید LS شو که بگیرم اینطوری بهم نشون میده دیگه. من میخوام محتوایی که توی این فایل هست کپی کنم بره تو این فایل. اوکی. یه دستور دیگه داریم بچه، دستور لس. این دستور رو حتما تو ذهنتون داشته باشید. دستور لس واسه اینه که شما چیکار کنید؟ محتوای یه فایل متنی رو بخونید. من الان اینو میخونم میبینم توش چرت و پرت نوشتم. نوشتم های مای نیم ایز یوسف ویلکام تو کالی فلان سالی دات تکست. میگم که چرت و پرت نوشتم واسه که پر بشه. حالا فرض کنید من میخوام اینا همه بپره. ای بابا کلا پرید. اشکالا من زبدر رو نباید میزدم، زبدر زدم اشتباه. CD بریم تو CD بکنیم تو نیودو. حالا یه LS بگیریم ببینیم چی بود. خب پس دیدید که توی نت چی بود دیگه. حالا من میخوام اون مواردی که تو میلات هست، تو این فایل میلات هست بفرستم تو فایل دات نکست. چیکار کنم؟ یادتونه که تو میلاد نوشتیم سلام من یوسفم، میخوام اینو بفرستم تو CP رو میزنم، میگم اون چیزی که تو میلاد دات تکست رو بفرست توی نت دات تکست. اینو میزنم. حالا لس میکنم نت دات تکست. میبینم که توش نوشته سلام من یوسف هستم. همون چیزی که تو فایل میلاد من نوشته بودم اینجا اومد و واسه هم در واقع اجرا شد. پس این دوتا شکلی هست که با من یادم میره کنترلی بزنم همین میاد بیرون. این دوتا شکلی هست که شما میتونید از این دستور استفاده کنید. اوکی. پس دستور CP دوتا شکل استفاده میشد و همین تا به اینجای کار همین. دیگه چه دستوراتی داریم که حالا مثلا مفید باشه برای شما و واسه جلسه اول به دردمون بخوره؟ یه دستور دیگه داریم. این دستور هم بهتون میگم، دستور MV. بچه دستور MV دو تا کار انجام میده. MV معنی چیه؟ معنی موو. اوکی. موو. MV معنی چیه؟ معنی موو. یعنی چی؟ یعنی حالا مثلا تکون بده. البته خودتون نه، منظورم یه چیزای دیگه تکون بده. ببینید فرض کنید من میخوام چند تا فایل رو انتقال بدم توی انتقالشون بدم توی یه دونه چی، توی پوشه. مثلا همینجا که هستیم فایل چی بزنیم، مثلا همین فون لیست دات تکست با این تیمه. این دوتا رو من سلکت میکنم و چند تا میخوام جابجاشو کنم توی این MV رو میزنم مثل روش های قبلی. خب میزنم اسم اون چیزی که میخوام، فون لیست اسمش دات تکست و یکی هم تیمه. درسته؟ تیم دات تکست. اوکی. من این دوتا رو سلکت کردم. گفتم انگار این موو و کپی همین شکلی اولش سلکت کرد. میخوام بریزمش تو چی؟ میخوام بریزمش تو نیودو دیگه. حالا میزنم. حالا اگه شما LS بگیری نیودو، دو تا فایل دیگه اومده توش. درسته یا نه؟ یه فایل فون اومده، یه فایل تیم اومده. همین دو تا فایلی بوده که ما سلکت کردیم اینجا. مونتاژ این نکته رو حتما توجه دارید بهش دیگه. من زمانی که میگم موو میکنم این اونه که کاتشون کردم. نکنید الان دیگه فایل تیم، نکن فایل تیم کجا بود؟ اینجا فایل تیم اینجا بود دیگه، زیر این. الان دیگه نیستش. کلا فایل تیم اینجا نیستش. دقت کردی؟ چرا؟ چون من اومدم اینا رو موو دادم، یعنی کلا جابجاشون کردم اینجا. دقت کنید این فرقش با کپی همینه. کپی که کردم یه کپی ازش شد اینجا، ولی موو که کردم انگار کاتش کردم. یه کار دیگه ای که موو میکنه، خب یه کار دیگه ای که موو میکنه تغییر اسم میده دوستان. آره تغییر اسم میده. من CD بزنم تو نیودو، یه LS بگیرم و اینجا یه فایل دارم مثلا اسمش میلاده، با بقیه همخوانی نداره. خب
یا اصلا همخوانی نداره هیچ. مثلا من از این اسم خوشم نمیاد، میخوام تغییرش بدم. MV درسته، یعنی چی؟ یعنی موو در واقع تکون بده، واسه من تکون بده. میلاد دات تکس به چی؟ به مثلا زهرا دات تکس، یعنی تغییر جنسیتش داریم در واقع، میلاد رو تبدیل به زهرا کنیم. حالا LS رو که بگیری اینجا میبینید که نوشته زهرا. خب دوستان از تأخیر به وجود اومده معذرت میخوام. پس میلادم اینجا با این دستور MV همونطوری که گفتم 2 معنی داشت. یکی واسه جابجا کردن بود، یکم واسه این بود که من در واقع اسما رو تغییر بدم. یعنی الان اون چیزی که زهرا در واقع میلاد بود که ما تبدیل به زهراش کردیم. خب پس چند تا دستور ابتدایی رو من به شما توضیح دادم. یه دستور دیگه هم هست دوستان، ولی از زمانی که دارید از این دستور استفاده میکنید دقت کافی رو داشته باشید. چرا؟ لینوکس کلا تصورش از کاربر اینه که کاربری که از لینوکس استفاده میکنه کاربر باهوشیه بچه. حتی شاید جالب باشه واسهتون که بگم لینوکس اصلا هیچ تفاوتی بین فایل های خودش ایجاد نمیکنه، همشون یه شکل میبینه. خب حالا اینو جلوتر بیشتر بهش میپردازیم. ببینید شما یه دستوری ما داریم واسه ریموو کردن. خب RM مخفف ریمووه. من اگه بخوام یه فایل ساده رو ریموو کنم، مثلا چه فایلی رو ریموو کنیم؟ بذارید بریم تو اون نیو، چون من خواهم در واقع CD باید بزنم. همینطوری هم بزنید میاد بالا، خب به صورت روش درستش اینه که CD بزنید. مثلا من میخوام فایل نتو اینجا ریموو کنم، داخل این میخوام ریمووش کنم. من اگه این فایل نتو ریموو کنم بچه دیگه امکان برگشتش نیست. دقت کردید؟ یعنی یه چیزی نداره که مثل سطل آشغال مثلا من برم اونجا و درش بیارم، اصلا از این حرفا نداره. ببینید تو خط فرمان لینوکس من دارم میگم یه خط فرمان بسیار قدرتمنده. شما با چند تا کلیک میتونید مثلا 1000 مثلا 100 تا پوشه درست کنید، تو اون 100 تا پوشه 100 تا فایل درست کنید. این کار کامل میشه انجام داد، بهتون یاد میدم. اما اینو دارم بهتون میگم که تو در واقع زمانی که من یه چیزی رو پاک کنم دیگه امکان برگشت، یعنی من اگر ریموو نتو بزنم دات تکست دیگه خدافظ دیگه رفته. چیزی به نام نت دیگه اینجا وجود نداره. دقت کردید چی به شما گفتم؟ یعنی نت دیگه اینجا وجود نداره. من 2 نقطه رو باید پشت سر هم دیگه بزنم، اشتباه میزنم. و باید اینجا وجود داره ولی اون دیگه تو اون پوشه وجود داره، یعنی اون فایل کپی که من داشتم کامل از بین رفت. و من اگه اینجا هم این نتو پاک کنم کلا از بین میره، نمیره تو سطل آشغالی من میتونم دوباره درش بیارم. پس توی ریموو کردن دقت کنید. و حالا مثلا من میخوام همین پوشه که همه زحمت کشیدیم ساختیمش میخوام از بین ببریمش. بچه‌ها ریموو کردن پوشه با یه سویچی به نام داش آر رخ میده. نکنید دارم بهتون میگم که بدونید. یعنی شما اگه بخواید پوشه رو ریموو کنید اینو که بزنید با سویچ RM-R، اون اسم پوشه یا همون آرگومان، دقیقا همون الگوریتمی که اول ویدیو به شما گفتم اول کامند میاد، آپشن میاد و آرگومان میاد. من به این روش الان LS بگیرم پوشه نیو 2 کلا شوت شد رفت. اینجا دید اینجا بود ولی دیگه الان دیگه نیستش. اوکی، پس تا به اینجای کار من سری توضیحات رو به شما دادم. دوستان کلا سیستم لینوکس به صورت چیه؟ به صورت درختیه. خب حالا من این درخت رو کم کم واسه شما، چرا من میگم به صورت درخته؟ چون از روت شروع شده. فرض کنید اون جوونش روت بوده و همینطوری شاخ برگ گرفته، همینطوری چی گرفته؟ شاخ و برگ گرفته. حالا مثلا من اگه بخوام یه چیزی به شما نشون بدم همینطوری به صورت کلی etc پس WD رو به شما نشون بدم. ببینید پسورد هایی رو من نشون میده. خب پسورد که نمیدونم etc اومده. این etc کلا فایلش چیه؟ واسه چی استفاده میشه etc؟ بچه etc واسه این استفاده میشه که در واقع مثلا
میتونیم بگیم سیستم درختی عریضی سیستم من نشون میده. الان شما اینو نگاه میکنید میبینید که یه سری پوشا، یه سری فایل ها من اینجا دارم، پوشا اینا همش مثلا روت که اون در واقع میشه بگیم سرچشمه من هستش تو این پوشا. هر کدوم از اینا یه سری کارها انجام میده. مثلا بین، مثلا من یادمه بین چیه؟ واسه اون فایل های باینریه، یعنی فایل های باینری توش نگهداری میشن که برای در واقع اجرا شدن خیلی نیازن. یعنی فایل های باینری برای اجرا شدن سیستم ضروری هن. فایل های باینری ضروری برای اجرای سیستم، اینطوری بخوام به صورت کتابی بهتون بگم. خب اینو مثلا، یا مثلا بعضی از فایل ها شده مثلا اینجا نکنید، من کم بیام پایینتر، یه پوشه داره اسمش یوسفه. بچه من یه کاربر دیگه رو این لینوکس دارم اسمش یوسفه. نکنید الان من بیام اینجا، خب اصلا بذارید اینجا به شما نشون بدم. فرض کنید مجوزهای دسترسی یادتونه بهتون گفتم 3 تا بخش داره، اینا رو جلسه بعدی بهتون توضیح میدم. من میام تو بخش، نکنید یه فایل به صورت رندوم، هر فایل این هستن، میام تو بخش پراپرتی، بخش پرمیشن. خب اینجا بزرگتر از اینم فکر نمی کنم بشه که بخوام واسهتون نشون بدم. نه اینجا دیدید ناکن زده روت اونر، یعنی صاحب این حساب یا مالک این حساب روته. بعد یه بخش دیگه داره گروپ، یه بخش دیگه داره اوردر. اینا واسه مجوزهای دسترسی. دیدید مجوزهای دسترسی، حالا گفتم که این جلسه نمیخوام بازش کنم. چرا؟ چون سنگین میشه جلسه اول مجوزهای دسترسی رو بخوام بگیم. خب پس این تا اینجا اوکی شد. اگر من بیام از این کلن از این خارج بشم، اول این بالا هم که میرید تو خود CMD همون شل ما هم زده روت. آقا اینجا شما با کاربر روت اومدی. اگر من اینجا لوگات کنم، خب بیام بیرون کلن از این داستان، با اون کاربر یوسف، دید یه پوشه داشتم اسمش یوسف بود، خب اسم خودم، بیام و بخوام وارد بشم، اینقدر باش نمیدم رمزشو یادم رفته. مثلا یوسف رو حالا رمزش درست شد. خب با این کاربر اگه بخوام بگم، این کاربر یه سری دسترسی رو کلا نداره. حالا ما جلوتر اگه برسم بهش بهتون میگم دستور سودو چطوری استفاده میشه و مخصوص همین کاره. البته اگه بتونید کاربر روتو نصب کنید که دیگه کاری هم نداره. تو خود گوگل هم مثلا این کارو انجام میده، اصلا گفتم که کاری نداره. ببینید الان من کاربر اینجا دارم اسمش یوسفه. خب دید اینجا هم زده یوسف کالی، یوسف یا یوسف کالی. اگر من به صورت رندوم یه دونه پوشه رو بیام تو بخش پراپرتی و پرمیشن رو بزنم، اینجا دیدید زده اسم مالک، اصلا کلا مالک حساب و صاحب گروه جفتشون چی هن؟ جفتشون یوسفن. پس این کاربر و اون کاربری که من باش وارد شدم چی داره؟ فرق داره. کلا لینوکس واسه هر کاربری که شما ایجاد میکنید یه دونه پوشه ایجاد میکنه. حالا هر چند تا در واقع از این بیام بیرون و اون روت بیام راحت تر. واسه هر کاربر یه روت ایجاد میکنه و دسترسی بهش به اون فایلی که به اصطلاح پسوردا رو داره فقط به کاربر روت اجازه میده این کارو. اگر شما بخواید با کاربر مثلا یوسف به اون فایل دسترسی پیدا کنید، چی میشه؟ از شما رمز میخواد، اون رمز اصلی رو از شما بخواد. خب دوستان، من امروز واسه این جلسه دیگه چه چیزایی به شما توضیح بدم که به دردتون بخوره و بگیم آقا مثلا میشه. ببینید مثلا یه سری دستورات پایه دیگه هم داریم. حالا اینا رو نمیگم شاید هیچ وقت به دردتون نخوره، شاید به دردتون بخوره. مثلا این دستور داریم دیت چی کار میکنه؟ تاریخ رو نشون میده. یا مثلا این دستور رو داریم فری فضای خالی رو به من نشون میده که توش وجود داره، فضای کلی رو به من نشون میداده، اون بخشی که یوزد یعنی مصرف شده رو به من نشون میده، فری یعنی بخش خالی رو به من نشون میده، بخشی که موجوده. کلا اینا رو داره. خب یا مثلا دی اف یعنی چی؟ یعنی دیوایس فری، دیوایس هایی که فری هستن رو به من نشون میده. یا حجم اون مقدار دیوایس هایی که اشغال شده یوزد رو به من نشون میده. دیدید حتی درصدی هم به من نشون داده یوزر، اینجا رو دیدید درصدیشو نشون داده. و مثلا اون بخشی که موجوده رو به من نشون داده. پس این مثلا این دستورات هم خیلی دیگه 100 پایینه، اونا شاید بدونید، شاید هم ندارید، نمیدونم.
پس این دستورات هم بدونید دوستان. ام، فعلا واسه این جلسه به نظرم کافیه دیگه، زیادم نمیخوام طولانیش کنم، 35 دقیقه هم شده کافیه. جلسه بعد انشالله در خصوص مجوزهای دسترسی اول بهتون توضیح میدم این که اصلا چی ان، به چی دردی میخورن. بعد برای شما حتما لینک ها رو توضیح میدم، لینک های سافت و لینک های حالا سخت، به قول خودمون لینک های سخت و نرم در واقع، که سافت لینک بهشون میگن، لینک های نرم بهشون میگن سافت لینک. چه ویژگیهایی داره، چه قابلیتایی داره. در مورد یه سری دستورات دیگه صحبت میکنیم و همینطوری میریم جلو تا شما بدونید که اگر بخواید مفید آموزش ببینید چقدر سریع میتونید یاد بگیرید. من فعلا دستورات خیلی سطح پایین گفتم که این جلسه تقریبا 1 یا حتی میتونیم بگیم جلسه 0 فرقی نمیکنه. خب جلسه 1 ما بود البته به صورت رسمی و امیدوارم که از این جلسه لذت برده باشید. اگر چنل ساب ندارید حتما ساب کنید چون حمایت میکنید از من اینطوری. اگر خوشتون اومد بهم بگید تو کامنت ها، خوب بود بد بود. حالا سعی کردم که توضیحات فعلا سطحش پایین باشه. جلسه بعدی انشالله سطح بالاتر، خفن‌تر. جلسه بعدی حتما ببینید، ویدیو لایک کنید، واسه دوستاتون بفرستید، خلاصه دیگه کلی از این حرفا. انشالله تنتون سالم باشه تا جلسه دیگه. بدرود فعلا.